سلام، چطوری بچه ها؟ محمد شالی هستم. خیلی خوش اومدین به یه قسمت. این قسمت آموزشی نیست، یعنی نرم افزار قرار نیست کار بکنیم. قراره رندرای بچه های پکیج آنریل انجین رو با هم دیگه بررسی بکنیم و یه سری نکات رو بهتون بگم. بریم سراغ ویدیو. خب بچه ها، این قسمت آموزشی نیستش. همونجوری که میدونید ما آنریل انجین رو تا جایی پیش بردیم که در واقع همه چی رو گفتیم. تا الان هر چیزی که مربوط به آنریل بود و به معماری ربط داشتش گفتیم و با ابزارها آشنا شدیم، با ایمپورت کردن آشنا شدیم، با نورپردازی مصنوعی طبیعی، با متریالا و انواع متریال، شیشه، مخمل، نمیدونم آینه، متریال حالا مولتی پلای و همه اینا آشنا شدیم. با اومدیم یه ورکشاپ 6 پارته من اینجا درست کردم که کامل اینجا آپلود شده براتون و کامل 0 تا 100 این صحنه‌ای که اینجا می‌بینید و با هم دیگه کار کردیم. و حالا اگر بچه‌ای که این جلسه رو ندیدن حتما از این قسمت ببینن. البته باید کل پکیج از اول ببینن و بعد برسن اینجا که ببینن و مطمئنم که خیلی کار خفنی خواهند زد. بعد از اینکه بچه‌ها من این رندرها رو در واقع میگم رندر آموزش‌ها رو وقتی که گذاشتم چند روز بگذره، مثلا 9 روز از آخرین ویدیوم گذشته و البته از قسمت یک مثلا حدود 2 هفته گذشته. من داخل کانال تلگرام که لینکش داخل دیسکریپشن هستش که اونجا من کلا خبررسانی هر چیزی که هستش رو میگم. من یه پیام گذاشتم که گفتم آقا بچه‌ها اگر رندری دارید بجز اصلا این صحنه که کار کردید یا اصلا همین صحنه‌ای که من کار کردید برام بفرستید. من میخوام که رندراتون رو در واقع یه مثلا 2 تا الی 3 تا پارت ویدیو ضبط بکنم و رندراتون رو داخل اون بررسی بکنم و بتونیم در واقع پله پله پیش بریم. یعنی تا اینجا ما نورپردازی یعنی داخلی اینجا تموم میشه، کار میکنیم بعدنا، یعنی تو ورکشاپ های اصلی بازم داخلی کار میکنیم ولی تا الان تمام میشه. یعنی بعد از این چند تا پارت نکات رندر میاد که الان در واقع نگاه میکنید و بعد از اون دیگه میریم سراغ نورپردازی خارجی، نمیدونم متریال دیگه، همه چی، هر چیزی که مربوط به رندر خارجی بهتون میگم. خب خیلی بچه برای من رندر فرستادن که حالا من سعی میکنم که این ویدیو در واقع زیاد طولانی نشه و در واقع پارت به پارت بذارم بعضیاشو که بتونیم با هم دیگه نکات رو در واقع داشته باشیم. خب بچه‌ها قبل اینکه کلا اصلا بریم بررسی بکنیم رندرها رو که حالا رندری که بچه‌ها رو داخل صفحه دارید میبینید، من یه سری نکات بگم بهتون. ببین الان من نکاتی که میخوام داخل در واقع واسه این رندرها بگم نظر منه، یعنی مثلا هیچ ادعایی ندارم که مثلا بیام بگم که آقا من صاحب نظرم، مثلا فلان من هر چی بگم درسته، نمیدونم اینجوری. اصلا اینجوری نیستش. یعنی هیچ ادعایی ندارم که آقا من نمیدونم رندر میام تحلیل میکنم و فلان. اصلا فقط چیزایی که قبل یاد گرفتم و تجربم در واقع به صورت تجربی کسب کردم، از بچه‌ها شنیدم، نمیدونم از کسایی که در واقع مثلا یوتیوب داخل خود مثلا کانالای آنریل انجین برای خود اپی گیمز اونجا خب یه نکات میگن دیگه در مورد نور و متریال، من سعی میکنم اونا رو ببینم. ولی در کنارش دیگه چند سالی که رندر میگیرم، مدل سازی میکنم، یه سری نکات رو در واقع سعی کردم که جمع بکنم و یاد بگیرم و بتونم انتقال بدم به شما. و همینجوری که میبینید دارم آموزش‌ها رو ضبط میکنم که هر چیزی که دارم و ندارم و یعنی بزنم داخل کانال یوتیوب که شما استفاده بکنید. و همین، فقط میخواستم بگم که من هیچ ادعایی ندارم و صاحب نظر نیستم، فقط چیزی که میبینم و میگم. اگر رندره بچه‌ها اگر اینجا دیدیم که مثلا من رندر رو به عنوان مثلا نقدش میکنم یا زیاد خوشم نمیاد از رندره، ناراحت نشید اونایی که زیاد تعریف نمیکنم ازشون. اون نظر شخصی منم این رندرها رو فقط سیوشون کردم، یعنی
در حد این یه پریویو فقط داخل کامپیوترم نگاهشون کردم، کامل نگاهشون نکردم، فقط دانلود کردم سیو کردم که اولین بار دارم میبینم. میخوام نظر همین الان نظرام بگم، نمیخوام از قبل در واقع اشکالاتو اینجا بنویسم مثلا بیام بگم، نه، به عنوان یک کاربر خیلی ساده میخوام بگم، به عنوان یک کارفرما میخوام نظراتمو بگم. بریم که مثل اینکه خیلی دیگه صحبت کردم. خب ما اینجا 3 تا انیمیشن داریم که آقای میثم مروج، نمیدونم حالا درست میخونم یا نه فامیلشونو، امیدوارم که درست بخونم. رندرشو اینجا داریم. بذارید من اینو، آره یه البته بچه‌ها صدا داره ها، ببینید من صداشو قطع کردم به خاطر یوتیوب، چون یوتیوب احتمالاً به موزیک گیر میده و احتمالاً ویدیو رو پاک میکنه. ببینید داره، صدا دارن، 100% سینک شده، تصویر با انیمیشن سینک شده و در واقع یه جا تند میشه یا کم میشه با اون موزیک دیگه. میبینیم اینو، ببینیم چجوریه. آقای مروج، حالا امیدوارم درست خونده باشم فامیلشونو، رندراش خیلی خوبه، از قبلا برای من رندراشو میفرستاد، با نرم افزار مختلف هم کار میکنه، رندراش خیلی خوبه و واقعا زحمت میکشه و وقت میذاره روی در واقع کارهایی که انجام میده. میبینید بچه‌ها من این سکانس بندی همه این انیمیشن ها رو کامل داخل پکیج میگم و همینجوری که میبینیم رندرهای در واقع انیمیشن خیلی خوبه. مثلا اینجا حالا یه سوتی حساب میشه دیگه، ولی خب مهم نیست، مثلا همچین چیزی ما نداریم مثلا ساعت اینجوری حالت رو هوا باشه، اون احتمالاً تنظیم‌کننده رفلکشنشه که مثلا همچین چیزی داره، ولی خیلی خوبه به نظر من. خیلی راحت تونسته اون صحنه‌ای که داره کامل بتونه کارگردانی بکنه، میتونه در واقع صحنه رو خوب میتونه بچینه، یعنی معمارانه میچینه، مثل نقل و نبات نمیریزه وسط. این خیلی خوب بودین. یکم سریعتر میریم، اینم همینطور، این تند شدهش مثل اینکه حالا با آهنگ سینک شده. این رندرش هم خیلی خوب شده، مخصوصا اینجا واقعا عالیه، واقعا عالی شده بچه‌ها. این رندرایی که کلا همه نشون میدم همه بچهای آنریل انجینن دیگه، جلسات همه رو نگاه کردن و دیگه استادی شدن برای خودشون. بریم بچه‌ها. نکته‌ای که تو این رندر مثلا این رندر خیلی خوبه ولی سایه هاش یه جایش مشکل داره. خب اینجا سایه ها خیلی زیاده، مثلا اینجا سایه خیلی خوبه، یه جای کنتراست کار خیلی بیشتر میشه. مثلا ما کنید الان اینجا این بالا ما خیلی سایه داریم، می‌دونی چی میگم؟ اینو درست بشه خیلی طبیعی تر میشه. خب می‌بینید بالا رو اینجا عالیه ولی اینجا ما خیلی تاریک، مثلا اگر یه نور رکتانگل لایت خیلی نازک میذاشون پشت، مثلا همون نورای شلنگی مثلا اونو میذاشش خیلی قشنگ‌تر میشد و به نظر من در کل کارش عالیه. و اگه این بالا رو کات کنیم، این بالا، این قسمت بالا نباشه، بقیهش به نظر من خیلی خوبه و خیلی خوب روی کار نشسته. خب بچه‌ها حالا من این قلم رو آوردم که بهتر مشخص بشه. این منظور من دقیقاً این قسمتشه که حالا خیلی تاریک شده ولی بقیهش تا اینجا خوبه. بریم واسه بعدی. این خیلی باحاله، تبدیل دوباره به رندر میشه احتمالاً که بله. ببین بچه‌ها این رندر در واقع این انیمیشن نکته اصلی که داره اینه که نکنه این بالا چقدر خوب شده، میبینید اینجا خیلی خوب شده، عالی شده، چون نور گذاشته این بالا. اگه نور نمیذاشت خیلی حالت تاریک مثل قبلی میگرفت. مثلا این قسمت خیلی سایه داره، یه ذره کنتراست کارش بالاست، یه چند تا نور مثلا جانبی این بغل میذاشت مثلا میتونست بهتر بشه که حتی نور معلوم نشه. مثلا این کوچولو این چیزا میتونه رو درست بشه که حالا من زیاده رو نمیخوام رو گیر بدم، ولی خب
کارش خیلی به نظر من بال بود. یه نکته هم بچه من اینجا دیدم، ببین اینجا رو، توی نکته مدل سازیه. خب توی مدل سازی مخصوصا تو مکس خیلی این کار در واقع این مشکل پیش میاد، این که اینجا دنده میشه، میبینید این دندونه شده اینجا، این به خاطر مدل سازیه که تو مدل سازی اوکی میشه و خیلی راحت میشه رفرش کرد و درستش کرد. بریم سراغ رندر بعدی. رندر بعدی هم اینجا داریم برای آقای امید وکیلیه که حالا یه صحنه به جز ورکشاپ کار کردن صحنه خودشونه که یه با یه دور کوچیک فقط نگاه بکنیم ببینیم اصلا موضوع چیه کلا. اوکی خب بریم بچه‌ها. یه سری نکات هست داخل این کار، معمولا جایی که پنجره خیلی کم هست. البته این گوشه ما الان پنجره داریم اینجا، میتونید از نور این خیلی میشه استفاده کرد واسه حداقل سایه هایی که اینجا داریم و یکم نور مصنوعی کم میتونیم کمترش بکنیم. نکته اول که خیلی خیلی مهمه الان نوره، یعنی سایه ها برای ما زیاد خوب نیستن. اون کشیدگی است. الان این یه جور انگار حالت رو حواس، انگار نه آبجکت رو حواس یا واقعا سایه الان داره اینجا به ما نشون میده اینجوریه. نکته اول نوره. نکته دوم متریاله. حالا من نمیدونم این متریال چیه این بالا که زیاد جالب نمیشه همچین متریال شما بیاید استفاده بکنید مگر اینکه حالا خودون کارفرما بخواد. و نکته بعدی هم توی متریال تکرار متریاله. بریم بچه‌ها این دایره رو اینجا می‌بینید، اینجا هم هست، اینجا هم هست، اینجا هم هست. این نباید تو کارتون باشه. یعنی اینا اینجا داریم، اینجا هم داریم، اینجا هم داریم و اینجا هم داریم. این کار اصلا کلن ضعف کارتون نشون میده. مثلا متریالایی که کلن استفاده میکنید سعی کنید که متریالایی باشه که سیاه نباشن. در واقع ما کلن توی متریال، حتی تو واقعیت متریال سیاه نداریم، یعنی مشکی اصلا نداریم. یه کوچولو اگه میخواید مشکی باشه یه کوچولو حالت گرایی داشته باشه، یه ذره توسی داشته باشه توش، مثل این صندلی‌ها که از اینم در واقع یکم تیره تر که به این حالت در نیاد. این حالت حالا فلزی که اینجا داریم حالا به خاطر نورش خوب شده اینجا، ولی خب در کل متریال مشکیش خب خیلی زیاد خوب نیست. اینجا باز یکم رندر بهتری داریم و خیلی منظم و تمیز همه جا چیده شده. فقط نور مصنوعی خیلی زیاده اینجور جاها. نور مصنوعی کمتر میکرد خیلی بهتر میشد و ای کاش کفو یه متریال دیگه ای میداد و یکم اثرات بامپش یکم کم میکرد. اینجور متریال ها معمولا روی نمای ساختمون حالت سایدین بود کار میکنن و معمولا پارکت میخوایم کار بکنیم، اون پارکت اون لایناش اون بندایی که داره باید مشخص بشه. بریم رندر بعدی. میخوام فقط سریعتر رد بشم. دقیقا همون نکاتی که گفتم، ولی اینجا خب دوربین گذاری خیلی خفن شده و فوکوس پشت به نظر من خیلی باحاله و جالب شده. حالا اینجا هم PS5 گذاشته و گیم نت، اینجا یه جا گیم نت داره و دقیقا همون نکاتی که گفتم. این کف مثلا کف اگه توسی میداد خیلی خوب میشد، توسی حالت پارکت توسی میداد خیلی جالب میشد کارش. ولی خب در کل زحمت کشیده و خودش هم مدل سازی کرده و همین واقعا ارزشمنده. اینجا هم همینطور بچه‌ها نور مصنوعیش خیلی زیاده ولی قشنگ نور اومده مثلا با اکسپوژر دوربین شاید اومد جمعش کرده، حتی اگر اون رو تنظیم نمی‌کرد بد میشد. الان اینجا الان نور خیلی خوبی داریم روی این صندلی‌ها. اینجا نور سوخته، اینجاها نور سوخته، ولی این بالا از تکسچر با کیفیتی هم استفاده کرده که اصلا کارش خوب شده. یعنی اینا رو قشنگ نشسته منظم چیده. حالا نمیدونم آبجکت آماده است یا نه، ولی خب با سلیقه کار کرده. من خودم از این رندرش همین داشتم نگاه میکردم، از این رندرش خوشم آمد و نورش به نسبت بقیه بهتره. اینم همینطور.
این هم که نکاتشو گفتم و میبرم این و اوکی. ببین بچه ها، اینجا ما نور طبیعی داریم میگه، درسته؟ هر موقع تو کارتون نور طبیعی به این صورت داشتید، نکنید به این صورت داشتید، سعی کنید حد اکثر استفاده رو از اون نور ببرید. اصلا اول اینکه نور مصنوعی زیاد درگیرش نکنید، خیلی کم، در حد اینکه کنتراست صحنه رو بتونیم رعایت بکنیم، مثل جلسه پیش که گفتم. دوم که از سایه هاش بتونید استفاده کنید. ما تو واقعیت همچین سایه تیزی نداریم، البته اونقدر تیز نیست، یکم نرمه بغلاش، ولی خب خیلی نسبت واقعیت تیزتره. باید یکم حالت محوتر داشته باشه که توی قسمت سان که دایرکشنال لایت میذاریم یه گزینه داره که در واقع میتونیم اون اسکیل این سایه ها رو درست بکنیم که توی آموزش من کامل گفتم. یه مشکلی که اینجا به چشم میخوره متریال شیشه است که رفلکشن نداره، که حتما بچه‌ها لومن رفلکشن استفاده بکنید که خیلی مهمه. من نور اینجا رو خیلی دوست داشتم چون از نور مصنوعی این کنتراستش استفاده کرده. اینجا میتونست استفاده بکنه، یکم نور خورشید رو کم میکرد و اگر پشت پنجره ها رکتنگل لایت میذاش خیلی خوب میشد. قشنگ این زیر این قشنگا این میومد اینجا. حالا من با این مشکی میکشم بد میشه. نکنید همچین سایه های به ما میداد اینجا، سایه های کشیده اصلا رو کار مینشست اینجوری بگیم. و در کل سرهم توی یه پکیج رندر تقریبا اوکی، ولی خب 100% خیلی کار داره و همین. بریم سراغ رندر بعدی. خب رندر بعدی هم اینجا داریم برای خانوم مهسا افضلی که دقیقا ورکشاپ خودمون رو کار کرده و من خیلی خوشحالم که حداقل تغییر داره داخلش. یه فرش گوشه اینجا که واقعا رو کار نشسته و من خیلی حال کردم با این. بریم رندر بعدش یه نگاه بکنیم. اوکی. خب نکته اول نوره. من همیشه بچه نور مهمترین چیز، برای همین من چند تا جلسه و ورکشاپ واسه نور ضبط کردم. به این نورش خوبه. خب اینجا نورش خوبه اوکیه چون خب نزدیک پنجره است، ولی اینجا شدت نورش خیلی زیاده. گزینه این دایرکت لایت رو اگر کم بکنه واسه پشت اینا 100% رکتنگل لایت گذاشته، این نور رکتنگل لایته، کم بکنه اینجا نورش خیلی بهتر میشه و میتونیم نور بهتری داشته باشیم. و مثلا به این سایه ها اینجا عالیه. حالا من اینو کوچیکش کنم و اینجا سایه هاش عالیه. این شیشه ای که اینجا زده خیلی خوبه، رفلکشن خیلی خوبی داره. این حالا زیاد نه ولی خب اوکیه، بازم اوکیه اینجا. و فرشش خیلی خوبه، من خیلی حال کردم با این فرش و متریال طلایی که حالا حالت طلا داره اینجا به نظر من خیلی خوبش و خوب نشون میده. بریم سراغ رندر بعدی. اینجا همینطور بچه‌ها کنید خوبه همه چی، فقط نور باید کمتر بشه. این دایرکت لایتش باید کمتر بشه که به نظر من میتونه تو کار تاثیر بذاره. مثلا من تو آموزش گفتم که اصلا این دایرکشنال لایت یا این دایرکت لایت رو زیاد استفاده نکردم خودم داخل آموزش، ولی اینجا مثلا که استفاده کردن و اگه کمتر بکنن خیلی بهتر میشه. ببینید این متریال کابینت اینجا خیلی خوبه، تمیزه. میبینید کار آشپزخونه کثیف نیست، متریالا تمیزن، انگار هم میان تحویل کارفرما دادید. اینجا متریالش خیلی باحاله. این فلزش خیلی میتونست بهتر بشه ولی خب بازم اوکیه. و فقط نمیدونم این چرا از حالت طلایی یه دفعه شده. اینجا طلایی بود، اینجا چرا مثلا یه دفعه اینجوری شده. دوربین گذاریشون خیلی خوبه، خیلی جالبه.
و این رندر خیلی خوب شده بچه ها. من واقعا از رندرش خوشم آمد. فقط نور رو باید درست بکنن که عالی میشه اگه نور رو درست بکنن. و این رندرش به نظر من خیلی باحال تر شده نسبت به رندرهای قبل. این رندرش هم باحاله و خب اینو من خیلی دوست داشتم. حداقل یکم نور خودشو جمع کرده اینجا و رفلکشن کف خیلی خوب خودشو نشون میده. خب اینم رندر بعدی، دقیقاً همون ورکشاپ آخرمونه که آقای محمد حسین خیری جوقان، امیدوارم درست خونده باشم تلفظشو، و خیلی خوب شده کارشون. من نورش مثلا اون رندر قبلی که دیدیم اگر نورش مثل این بود خیلی خفن بود. و خانم مهسا افضلی اگر نورش مثل این بود خیلی خفن میشد کارش. و همینجوری که میبینید این رندر به نظر من خیلی باحاله و خیلی حال کردم. فقط مشکلی که داره اینجا این شیشه است و سایه ها عالیه و مثلا اون فرشی که خانم افسری گشود مثلا اینجا بذارن خیلی جالب تر میشه. و ببین رندر بعدیشون رو ببینیم، خیلی خوب شده واقعا. این اصلا حال میکنم ببینم که انقدر خوب آموزش ها نگاه میکنید و دونه دونه نکاتی که اصلا میگم و دونه دونه شو اجرا میکنید. همون متریال پرده‌ای که گفتم دقیقا همونو اجرا کردن و کف خیلی خوب شده، واقعا عالیه. اون گیم نتی بود که گفتم چند تا رندر پیش، از این کف میداد فوق العاده میشد. نور اینجا عالیه، واقعا خوب شده، دقیقا عین رندری که در واقع خودمون گرفتیم. اینجا هم باحاله، فقط نمیدونم کابینت فکر کنم یکم متریال آبی رنگ دادید بهش، ولی باحال شده. اینجا هم که الان مشکل کفه، کاش یکم کف رو میوردید بالاتر که اینا رو هوا نمیموند. حالا اینا رو الان دارم میبینم. و بچه ها من این نکاتی که میگم مثلا قبلی ها یکم بیشتر وایسادیم صحبت کردیم، یعنی رو همه رندرها صدق میکنی. یعنی نکاتی که شاید اینجا مثلا من در مورد متریال مثلا این نمیگم مثلا خوبه یا بده، قبلیش گفتم یعنی واقعا خوبه، این متریال خوبیه، از کوکسل بریج استفاده کرده خیلی خوبه دیگه. نمیام دوباره تکرار بکنم، دیگه خودتون بگیرید دیگه. بریم رندر بعدیش هم خیلی خوب شد بچه‌ها. این رفلکشن واقعا عالیه، خیلی حال میکنم با اینجور کارا. بریم بعدی، اینم خیلی باحاله، یه رندر واید. آفرین. کاش فلز اینو یکم حالت فلزتر بود، یکم از حالت ماتی در میومد. و اینم رندری که من روی کاورم هستش و واقعا جالب شده. متریال این واقعا باحال شده. اینجا فکر کنم شیشه بود که رو حواس شیشه است، معلوم میشه تا یادشون رفته که متریال شیشه بدم بهش. سایه ها نور و بقیه سالیه خیلی خوبه. این رو حواس حالا زیاد نگاه نکنید، با فتوشاپ میشه درش بود. و اینم رندر آخر، نور خورشید رو آورده داخل. آفرین. من نور خورشید رو نیاورده بودم داخل، ولی خب ایشون آورده. به نظر من خیلی کارو باحالی کرده و خیلی جالب نشسته روی این موب. به نظر من خیلی مثلا رندر در واقع رندرشون خیلی خوب بودش و من خیلی حال کردم. خب بریم سراغ کار آخر، آقای سعید اصغرزاده که رندراتون رو یه نگاه بکنیم همینجوری. بکنم الان بذار من صدای اینو قطع بکنم که کپی رایت نخوریم. فقط این نگاه همینجوری میخوام بکنم که اگه نکته‌ای بود بهش برسم بگم. خب بریم اول رندر. این رندرش به نظر من
لحاظ نور و سایه خیلی خوبه. ببینید سایه های زیر این صندلی که اینجا هستش خیلی خوبه. انتخاب متریالایی که در واقع آبجکت هایی که اینجا انتخاب کردن خیلی با کیفیته. کاش اینجا رو پرتر میکردن. این قسمت خیلی خالیه، اگه پرتر میشه خیلی خوب میشه. اینجا یه گلدون میذاشتن، یکم دقیقاً همین گلدون رو کپی میکردن اینجا، یکم ارتفاعشو بیشتر میکردن، خیلی صحنه پرتر میشد. ولی خب در کل در مورد نور صحبت بکنیم، نورش عالیه و خیلی روی کار نشسته و متریال، مثلا متریال سقفش واقعا باحاله. کلا من از متریال اکسپوز، کلا بتون اکسپوز خیلی خوشم میاد. یعنی چیزی که روش مثلا گچ و رنگ نیاد خیلی حال میکنم باش. اینم دقیقا همینجوریه و خیلی باحاله. مثلا این نوری که اینجا داده به نظر من قشنگ نور رو درک کرده که چجور از نور استفاده بکنه و چجور آبجکت ها رو بچینه. این خیلی مهمه. خیلی ها هستن بچه، من خیلی رندر میبینم که همینجوری مثلا همینجوری اینو مثلا ول کرده همینجا، یعنی اصلا هیچ چیزی براش تعریف نکرده، همینجوری فقط آبجکت ها رو ریخته و اینا، یه صندلی گوشه اینجا وسط و اصلا مثل نقل و نباته. انگار مثلا در واقع دید مثلا آش رشته رو دید جا نمیفته، نقل نبات کلا اون حبوباتش یه طرف، اون رشتهش هم یه طرف، اون آبم یه طرف. اونجوری نباشه رندرتون خیلی باید پخته باشه لحاظ چینش. این رندرشون من خیلی خوشم آمد، خیلی خوبه، این واقعا عالیه. اصلا از جزئیات کار میشه متوجه شد که چقدر کار کردن روش و لحاظ نور، متریال، دوربین گذاری، انتخاب آبجکتش واقعا خوبه و یه جور من انقدر رندر هوش مصنوعی دیدم، آدم میگه رندرها رو دیگه هوش مصنوعی با رندر رو تشخیص نمیدادم. حس میکنم مثلا بعضی از رندرها مثلا آبجکتش انقدر دیگه با کیفیت میشه علاوه رندر، آدم حس میکنم مثلا با هوش مصنوعی تولید شده. ولی خب این کار با آنریله و خیلی جذابه، هم بک‌گراندش و هم نورش، هم متریال و هم آبجکت ها و به نظر من عالیه. اینم یه رندر در واقع از مجسمه که جزئیاتش به نظر من فوق العاده است. و این مبلم که ما کلا مبل کلاسیک زیاد خوشم میاد، ولی خب این رفته تو در واقع مات شده، به نظر من خیلی جالبه. و این انیمیشن هم خیلی خوب بود، ولی خب خیلی تنده. حالا میدونم با موزیک سینک شده ها، ولی خب خیلی تنده، کاش یکم آرومتر بود. مثلا ببینید مشکلی که اینجا هست، حالا اگر این بیاد ببینید علاوه متریال، نور نکنید، عالی، خیلی خوبه. اینا هم اوکیه، ولی نکنید اینجا متریال پرده خراب کرده. خب ما نباید همچین متریال پرده یه ذره باید حالت حریر داشته باشه، همینجوری چیز نباشه، حالت در واقع بسته نباشه، مثل دیوار نباشه، یه کوچولو نور ازش عبور کنه خیلی خفن تر میشه. اون اینجور پرده داریم ما، ولی خب ای کاش مثلا این خیلی کم حالت حریر بودنشو داشت. ولی خب در کل خیلی خوب شده و من خیلی حال کردم. خب بچه‌ها رندرها رو دیدیم، رندر سعی کردم که حالا 5 نفر رو در واقع توی این پارت بگم و در موردشون صحبت کردم و امیدوارم که این نکاتی که گفتم حالا هم به درد خودش هم به درد بچه‌های دیگه خورده باشه، که حالا بتونن استفاده بکنن و در واقع لذت ببرن و داخل کار خودشون اعمال بکنن. و همین تا جلسه بعد بچه‌ها، من این آموزش‌ها رو یه حالت پلیلیست درست میکنم که کامل نمونه کار بچه‌ها رو میذارم اونجا و در واقع بتونید همیشه در دسترس باشه و بتونید ازش استفاده بکنید. و
در آخرم لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره. تا پارت بعد، فعلا خدا نگهدار.